سلام و درود به شما دوستان عزیزم و همراهان گرامی. سال نوتون مبارک. امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی باشه. مطمئنم سال 1403 برای من، شما و همه مردم کشورمون سال پربرکتی خواهد بود. سال پر از اتفاقات مثبت و خوشحال کننده و بیشک با همدیگه میتونیم سال فوق‌العاده‌ای بسازیم. اما اولین قدمی که برای ساختن یک سال فوق‌العاده ما نیاز داریم سرمایه‌گذاری موفقه. سرمایه‌گذاری موفق باعث میشه اول خودمون ثروتمندتر شیم، نیازهای مالیمون رو راحت‌تر برطرف کنیم. دوم، به خانوادهمون کمک کنیم و ما موقعی که خودمون ثروتمند باشیم، خانواده‌هامون ثروتمند باشن، عملاً یک کشور فوق‌العاده ثروتمند خواهیم داشت. یک کشوری پر از ثروت‌های زیاد و مردمی که رفاه خیلی خیلی بالایی دارن. پس وظیفه هر کدوم از ما این هستش که بیایم سرمایه‌گذاری‌های موفقی ایجاد کنیم. چجوری باید سرمایه‌گذاری موفقی ایجاد کنیم؟ باید دانش خودمون رو ببریم بالا و از مشاورین متخصص کمک بگیریم. این دوره رایگان رسالت اجتماعی و مسئولیت اجتماعی تیم من و تاپ اینوستر کلاب هستش که با هم دیگه تصمیم گرفتیم یک دوره رایگانی رو بدیم بیرون که این دوره رایگان به شما کمک کنه که سرمایه‌گذاری‌های موفقی در سال 1403 داشته باشید. در واقع اولین قدم درست سرمایه‌گذاری هاتون در سال 1403 هستش. محتوایی که قراره در این ویدیو خدمتتون ارائه بدم حاصل ماها تلاش تیم تحلیلی مستر تریدر و تیم تحلیلی تاپ اینوستر کلاب هست. یک کلابریشن خیلی خوب زدیم، یک همکاری مشترک برای اینکه بتونیم مسئولیت اجتماعیمون رو در برابر مردم عزیزمون به بهترین شکل ممکن انجام بدیم. در این دوره می‌خوایم با هم راجع به فرصت‌های سرمایه‌گذاری و جذابیت‌هایی که در سال 1403 در اقتصاد وجود داره صحبت کنیم و بریم روی این جذابیت‌ها سرمایه‌گذاری بکنیم. قراره تا حدی که در توانمون هست با دانشی که داریم بتونیم سال 1403 رو فرصت‌هاش رو حداقل شناسایی کنیم و از اون فرصت‌ها به بهترین شکل ممکن استفاده بکنیم. اما این مسئولیت اجتماعی ما بود و ما انجامش میدیم، رسالت ما هستش و ما داریم انجامش میدیم. اما از شما دو تا نکته رو میخوام. نکته اول این که در اشتراک گذاری این دوره با سایر دوستاتون لطفاً تلاش کنید و برای 5 نفر 6 نفر از دوستاتون که وضع اقتصادی بد یا حتی خوبی دارن این دوره رو بفرستید و پیشنهاد بدید حتما نگاهش کنن تا بتونیم تعداد بیشتری از افراد رو اطلاعات درست رو بهشون برسونیم که بتونن سرمایه‌گذاری درستی بکنن و در مجموع بتونیم کشور ثروتمندتری داشته باشیم. و دومین موضوع، این کار خیره و من دوست دارم هر خیریه‌ای که میشناسید، هر مبلغی که دوست دارید، از 500 تومان تک تومان، از 1000 تومان تا 100 میلیون تومان، برای یه خیریه‌ای که خودتون میشناسید پول پرداخت بکنید، هزینه پرداخت بکنید و یعنی کمک کنید به اون خیریه. یه مبلغی رو بزنید به اون خیریه و اسکرین شاتش رو برای من در اینستاگرام بفرستید، چرا که این موضوع حال منو خیلی خوب میکنه. هر چقدر مجموعه اسکرین شات ها شد همون مقدار از طرف خودم به خیریه محک کمک میکنم و واریزیش رو براتون اسکرین شات در صفحه خواهم گذاشت که بتونیم در کنار همدیگه یک سال پربرکت رو داشته باشیم و همدیگه هم ساپورت کنیم و اتفاقات مثبت رو رقم بزنیم. خب با هم بریم سراغ صفحمون. بچه‌ها ما برای اینکه بتونیم اقتصاد رو پیش بینی بکنیم، حالا نمیشه گفت واقعا تحلیل به این خاطر که 100% نیست و خطا قطعا داره، برای همین میگیم پیش بینی، از واژه پیش بینی استفاده می‌کنیم. اما برای اینکه بتونیم اقتصاد رو پیش بینی کنیم، ببینیم کدوم بازارها جذاب خواهند بود، کدوم بازارها در رکود خواهند بود، قیمت طلا و دلار و بورس و همه شاخص‌های اقتصادی و بازارهای سرمایه و اینها رو بخوایم بررسی بکنیم، اولین نکته‌ای که باید بررسی بکنیمش نرخ تورمه که به شدت برای ما مهمه. اما نرخ تورم مهمترین عاملی که روش تأثیر گذاره نرخ رشد پوله. دقت کنید که ما راجع به رشد پول صحبت نمی‌کنیم، راجع به نرخ رشد پول صحبت می‌کنیم. دوستانی که رشتهشون ریاضی بوده داریم راجع به شیب رشد پول صحبت می‌کنیم. یعنی هر چقدر نرخ رشد پول ما صعودی‌تر، تورم ما صعودی‌تر و افزایشی‌تر و هر چقدر نرخ رشدمون نزولی بشه تورم ما احتمالاً کاهشی خواهد بود. اما قبل از اینکه بریم روی چارت و این رو دقیق بهتون بگم، اول باید ببینیم تورم چیه. اگه بخوام تخصصی یک تعریفی از تورم داشته باشم، میشه نرخ رشد شاخص قیمت مصرف کننده و اگر بخوام خودمونی بگم عملاً میشه افزایش عمومی سطح قیمت‌ها. این میشه تعریف
عامیانه و خودمونیش. اما بریم روی این نمودار ببینیم نمودار چی میگه. بچه‌ها این نمودار ما دو تا خط داریم، خط آبی و خط قرمز. خط قرمز نرخ رشد پول رو داره نشون میده همونطور که دارید میبینید و خط آبی نرخ تورم داره نشون میده. همونطور که میبینید از ابتدای سال 1400 هر موقع نرخ رشد پول نزولی شده با یه لگ یکی دو ماهه یا نهایتا 3 ماهه نرخ تورم هم رو به کاهش گذاشته و کم شده، مثلا از 50% ابتدای سال 1400 تا حدوداً 30%، 30 و خورده‌ای درصد در سال اسفند 1400 اومده پایین. و بچه‌ها هر موقع ما نرخ رشد پولمون رو به صعود گذاشته، صعودی شده، عملاً نرخ تورممون هم با یه لگ زمانی صعودی شده. در مجموع ممکنه در کوتاه مدت یکی دو ماه اگه نگاه کنید ممکنه اینها صعودی و نزولی نباشن، یعنی مثلا نرخ رشد پول صعودی باشه ولی نرخ تورم درجا بزنه، ولی در کل اگه بازه 3 ساله رو نگاه کنید هر موقع نرخ رشد پول افزایشی بوده تورم افزایشی شده و هر موقع نرخ رشد پول کاهشی بوده تورم هم کاهشی شده و همونطور که می‌بینید از ابتدای سال 1402 عملاً با کاهش نرخ رشد پول ما تورم هم کاهشی شده و همچنان کاهشی داره روندش رو ادامه میده. اما بریم نمودار بعدی. مهمترین علت رشد قیمت دلار بچه‌ها چیه؟ نرخ رشد پوله. اینجا من در این نمودار سعی کردم بیام حالا تورمو که با هم مقایسه کردیم و الان می‌خوایم قیمت دلار رو بیایم با نرخ رشد پول مقایسه کنیم، ببینیم آیا این دوتا ارتباط معناداری با هم دیگه دارن یا نه، که قطعاً دارن. ببینیم از سال 1400 هر موقع نرخ رشد پول کاهش پیدا کرده، این بار خط آبی نرخ رشد پوله، هر موقع این کاهش پیدا کرده نرخ رشد دلار هم عملاً کاهش پیدا کرده، یه جایی حتی اینجا منفی هم شده و هر موقع نرخ رشد پول افزایشی شده یا صعودی شده نرخ رشد دلار هم افزایشی شده. یه جاهایی حتی شدت افزایش نرخ رشد دلار یا شدت افزایش قیمت دلار بیشتر هم شده. دلیلش چی بوده؟ دلیل سیاست‌های مختلف و اتفاقات متفاوتی که افتاده. مثلا اگه نگاه کنید در آذر ماه سال 1401 ما نرخ رشد دلارمون شیبش صعودی شده، صعودی تر شده بهتره بگیم. دلیلش چی بوده؟ نرخ بهره اومده پایین، نرخ بهره بین بانکی اومده پایین و همین موضوع باعث شده که پولها بره به سمت خرید دلار و جذابیت بازار دلار بیشتر شده، در نتیجه نرخ رشد دلار هم صعودی تر شده، با شدت بیشتری صعود کرده. اما دوباره بعدش می‌بینیم در همون حالت دوباره برگشته، موقعی که نرخ رشد پول شروع کرده به پایین اومدن نرخ رشد دلار هم اومده پایین. فقط بچه‌ها من داخل پرانتز بگم یه مقدار نرخامون زیاد شد، خودمونی بذارید بهتون بگم. ببینید ما موقعی که راجع به نرخ رشد یک چیزی صحبت می‌کنیم منظورمون شدت رشد اون هست. موقعی که داریم راجع به رشد یک چیزی صحبت می‌کنیم منظورمون دقیقاً قیمت اون هست. مثلا دلار از 50000 تومان میشه 60000 تومان. اوکی، چند درصد رشد کرده؟ 25% رشد کرده. اوکی، اگه دلار از 60000 تومان دوباره مثلا بشه 70 خورده ای هزار تومان همچنان همون 25% رو رشد کرده. رشد داشتیم دلار قیمتش صعودی بوده و بالا رفته، 25% هم رفته بالا. خب اما نرخ رشدمون ثابت بوده، در دو تا بازه هم 25% رفته بالا. موقعی که میگیم نرخ رشد دلار منظورمون اینه که مثلا اگه دلار ماه پیش 25% قیمتش رفته بالا، این ماه اگه 40% بره این نرخ صعودی تر میشه، شیبش خیلی خیلی بیشتر خواهد شد. من گفتم اینو یه مقدار توضیح بدم باز شفافتر بشه. باز اگه سوالی هم داشتید میتونید تو دایره ازم بپرسید که جوابتون رو خدمتتون بدم. پس متوجه شدیم که پس نرخ رشد پول در قیمت دلار و حتی نرخ رشد دلار هم تاثیرگذار هستش. اما موضوع بعدی که باید راجبش با هم صحبت کنیم و آماری که منتشر شده، فکر می‌کنم تا برج 10402 هم این آمار منتشر شده، همونطور که می‌بینید نقدینگی رو ما داریم. خب یکی از عوامل تاثیرگذار روی حوزه اقتصاد نقدینگی شامل چه چیزهایی هست بچه‌ها؟ پول و شبه پول. پول به علاوه شبه پول میشه نقدینگی. خیلی‌ها به اشتباه میگن پول همون نقدینگیه، در حالی که اینطور نیست. تو تعریف‌های عامیانه میگیم نقدینگی افزایش پیدا کرده، نقدینگی دست مردم زیاده، در حالی که نه، نقدینگی خودش شامل پول و شبه پوله و تأثیر پول روی دلار و تورم به شدت مهمتر از صرفاً نقدینگیه. یعنی اون قسمتی از نقدینگی روی تورم و دلار تأثیر بیشتری داره که اون قسمت اسمش پوله. پول و شبه پول چیه؟
پول تمام سکه ها، اسکناس ها و تمام دارایی هایی هستش که همین الان ما میتونیم باش بریم خرید کنیم. مثلا فرض کنید 1 میلیون تومان تو بانک دارید، همین الان میتونید برید کارت بکشید یه چیزی رو بخرید. اوکی، دارم خیلی خودمونی میگم. شبه پول چیه؟ پول هایی که یه جوری فریز شده، یا بهتر بگیم اوراق مشارکت، اوراق بهادار و اوراق های مختلفی هستن که سررسید دارن. مثلا شما میرید پولتون رو سپرده‌گذاری میکنید در بانک، تا 12 ماه نباید بهش دست بزنید. این میشه شبه پول. اوکی، پولیه که فریز شده، یه جوری خودمونی بخوایم بگیم، همین الان نمیتونید خرجش کنید. خب پس در نتیجه همین الان اگه یه اتفاق عجیب و غریبی بیفته، چه چیزی تبدیل به دلار میشه؟ پولی که دست مردمه و همین الان میتونن خرجش کنن. اون اوراقی که خریدن مثلا سررسیدش 12 ماه است، 18 ماه است، 24 ماه است، که تبدیل به پول و تبدیل به دلار الان نمیشه. اوکی؟ پس اینو با هم دیگه متوجه شدیم. اما بریم سراغ پس یه توضیح من راجع به نقدینگی و پول و شبه پول دادم. حالا نقدینگی همونطور که میبینید تقریبا از برج 6 و 7 1400 یه پیکی زده، یه سقفی ساخته که 42% بوده نرخ رشدش و کم کم نزولی شده اومده به سمت پایین که الان کفترین حالت ممکنش برج 10 آخرین دیتایی که به ما دادن از سال 1402 آخرین دیتایی که منتشر شده و شده 25%، 25.2%. یعنی نرخ رشد نقدینگی ما رو به کاهش هستش، رو به نزول هستش. اما در کنار این بیایم یه تعریف دیگه هم با هم داشته باشیم، پایه پولی، که یکی دیگه از عوامل تاثیرگذار در اقتصاد هست. پایه پولی چیه؟ به کل اعتباراتی که بانک مرکزی منتشر کرده میگیم پایه پولی. خیلی راحت بهتون بگم. خب پس بریم پایه پولی رو با هم دیگه ببینیم. سال بچا 1402 بوده تقریبا، فکر می‌کنم اما اواسط سال 1400 اوایل سال 1402 هم بوده. اگر ببینید 45% بوده نرخ رشد پایه پولیمون یا 12 ماهه پایه پولی و این رو به کاهش بوده و رسیده به 31%. پس پایه پولیمون هم نرخ رشدش داره کاهش پیدا می‌کنه. باز الان یه نفر سوال براش پیش میاد که ما که هر روز داریم میشنیم پایه پولی n% رشد کرد، n% رشد کرد. بچه‌ها ما داریم راجع به نرخ رشد صحبت می‌کنیم. ما پایه پولی داره رشد می‌کنه. اوکی؟ نرخ رشدش 25%. یعنی اون شیبه‌ای که براتون توضیح دادم، دلار 10,000 تومان میره بالا با 40,000 تومان، یا 10% میره بالا 25% میره بالا یا 40%، این فاصله زیاد میشه، این نرخ است. اوکی؟ پس ما در کل پایه پولیمون داره رو به افزایشه، اما شدت این افزایشه رو به کاهشه. میدونم که ممکنه یه مقدار این اطلاعات خدمتتون پیچیده به نظر برسه. من دارم تمام تلاشمو میکنم که به ساده ترین حالت ممکن به شما انتقال بدم. حالا اگر به هر دلیلی براتون پیچیده است، یا تو دایرکت از من سوال بپرسید، یا اینکه برید جلوتر در بخش‌های جلوتری ویدیو با همدیگه نتیجه گیری میکنیم و اون نتیجه گیری رو میتونید ببینید، خیلی راحت بدونید که چه اتفاقی قراره در کدوم بازارها و چه بازاری چه اتفاقی بیفته. اما بریم سراغ اسلاید بعدی. تخمین می‌خوایم بزنیم رشد نقدینگی رو. حالا با مدل هایی که داریم که من میتونم توضیح بدم اینجا براتون، یه مقدار پیچیده میشه. کاری که ما انجام میدیم اینه که میایم رشد نقدینگی نقطه به نقطه رو در ماه‌های مثلا سال 1402 اندازه‌گیری می‌کنیم، میانگین 3 ماهه رشدش رو به دست میاریم و بعد میریم نظیر همون ماه‌ها رو در سال گذشته پیدا می‌کنیم و اونجا با توجه به ماهی که الان داریم مقایسه می‌کنیم چند درصد نرخ رشدش بوده و بعد طبق دنباله عددی که توی 3 ماهه اخیر امسال به دست آوردیم ماه‌های بعدی رو تخمین می‌زنیم و اینجوری نرخ رشد به دست میاد. حالا امیدوارم من سعی می‌کنم مثال بزنم که آموزشی هم براتون داشته باشه. یه بار با هم دیگه با مثال بریم جلو. فرض کنید شهریور سال پیش ما عددمون 10 بوده، شهریور امسال عددمون 12. اگر نرخ رشد رو بخوایم با هم دیگه محاسبه کنیم میشه چقدر؟ میشه 20%. درسته؟ حالا من میام تیر، مرداد، شهریور رو با هم دیگه مقایسه میکنم برای امسالو. مثلا تیر 10 بوده، مرداد 11 شده و شهریور شده 12. ما به صورت میانگین هر ماه 1 واحد افزایش داشتیم. درسته؟ پس احتمال زیاد مهر هم 1 واحد افزایش داشته باشیم که میشه چقدر؟ میشه 13. حالا میرم مهر سال گذشته سال 1401 رو نگاه میکنم، ببینم نسبت به مهر الانی که دارم تخمینش میزنم چند درصد رشد کرده، نرخ رشد من چقدر افزایش پیدا کرده و این عددها رو با هم دیگه نقطه‌ای وصل میکنم و این نموداری که میبینید تخمین زده شده به صورت قرمز خدمت شما ارائه میشه. سعی کردم دیگه در ساده ترین حالت ممکن بگم. پس طبق تحلیلمون نرخ رشد نقدینگی
احتمالاً در سال آینده اگر اتفاق خیلی خاصی نیفته نزولیه. اما جدول بعدی نرخ رشد حجم پوله که دقیقاً طبق همون متدی که گفتم در نمودار قبلی پیش بینی کردیم و این هم احتمالاً در سال 1403 در مجموع نزولی باشه یا در کل در جا بزنه. همونطور که می‌بینید ما احتمالاً یه افزایشی فروردین ماه تا مرداد ماه داریم و دوباره نزولی خواهد شد که البته توی انتخابات آمریکا که نزدیکی باید حواسمون باشه روی این دیتا که اون رو ما اینجا در نظر نگرفتیم توی پیش بینی‌هامون. اما پس نرخ رشد حجم پول هم احتمالاً نزولی خواهد بود. با توجه به دیتایی که گفتیم احتمالاً ما در سال آینده تورممون چیزی حدود 20 تا 25% باشه. البته که دقت کنید که چیزی که تحلیل میشه و مدل ما به ما خروجی میده با چیزی که در واقعیت اتفاق میفته ممکنه مقدار خیلی کمی متفاوت باشه. مثلا مدل تخمینی ما از سال 99 گفته بود 41% تورم داریم که سال 99 48% تورم داشتیم. سال 1434% تورم داشتیم در حالی که مدل ما گفته بود 30% داریم. در سال 1401 53% گفتیم مدل ما گفته بود تورم خواهیم داشت، احتمالاً 54% داشتیم و در سال 1402 ما انتظار داشتیم که 33% تورم داشته باشیم ولی 35% تورم داشتیم. در سال 1403 بین 20 تا 25% احتمالاً تورم داریم. حالا ممکنه با یک مقدار خیلی کمی متفاوت باشه و البته این رو باید خدمتتون بگیم که با توجه به دیتاهایی که الان داریم این مدل داره این عدد رو ما میگه اگر دیتاهامون متفاوت بشه اتفاق عجیب و غریبی یهویی بیفته، توافق عجیب و غریبی اتفاق بیفته، تهدیدی به وجود بیاد، جنگ اتفاق بیفته، هر اتفاقی که خارج از اقتصاده این مدل اون رو در نظر نگرفته و بعد اون دوباره آپدیت بشه مدل و ببینیم که چه عددی رو بهمون میده. ولی در کل چیزی که انتظار داریم اینه تورم سال 1403 کمتر از 3-4 سال گذشته باشه و دولت به خوبی بتونه تورم رو مهار کنه. اما بریم سراغ نمودار بعدی. ما برای اینکه بتونیم بچه‌ها قیمت طلا رو تخمین بزنیم و ببینیم که طلا صعودی خواهد بود یا نزولی دو تا مشخص نیاز داریم: طلای جهانی و قیمت دلار. و قیمت دلار رو اگه بخوایم تخمینی ازش داشته باشیم با مدلی که داریم احتمالاً در سال 1403 بین 70 تا 75 هزار تومان خواهد بود. باز این با در نظر نگرفتن کلیه اتفاقات عجیب و غریبی که ممکنه در سال آینده بیفته. گفتم انتخابات آمریکا رو سال آینده داریم، ممکن اتفاقاتی رو رقم بزنیم که بخواد تخمینمون رو یعنی تخمین ما پایین‌تر از تخمین اتفاق واقعی باشه. خب اما ما اونها رو در نظر نگرفتیم و اگر همه چی اوکی باشه یه چنین اتفاقی میفته. یه جورایی محتاطانه ترین حالتی که ما میتونیم در نظر بگیریم برای دلار، پایین ترین قیمتی که برای دلار میتونیم در نظر بگیریم یا بهتر بگیم منطقی ترین قیمتی که میتونیم برای دلار در نظر بگیریم 70 تا 75. این مدل سال 99 22 رو داده ولی قیمت دلار 25 بوده، 30 رو در سال 1400 داده ولی قیمت دلار 27 تومان بوده، سال 1401 50 تومان رو به ما داده ولی قیمت دلار 54 تومان بوده. چرا این تفاوت وجود داره؟ به خاطر همین اتفاقاتی که گفتم خدمتتون. صحبتایی که میشه، حالا بحثایی که پیش میاد یه مقدار متفاوت میکنه کار رو. امسال ما دقیق ترین تحلیل رو داشتیم، مثلا دوستان من تحلیلگرای عزیزمون در تیم تاپ اینوستر کلاب اگر نگاه کنید به تو پیجش تاپ اینوستر کلاب آندرلاین IR می‌بینید که در یک پستی 8 ماه پیش بچه‌ها با همین مدل تخمینی تخمین زدن که قیمت دلار احتمالاً برای سال 1402 یا در پایان سال 1402 60000 تومانه طبق CPI و حالا چند تا پارامتر دیگه و دقیقاً همین اتفاق هم افتاد. دقیقاً 60000 تومان شد و احتمالاً سال بعد بین 70 تا 75000 تومان در حالت محتاطانه ما دلار رو خواهیم داشت. اما بریم قیمت طلا رو با همین منوال بخوایم ببینیم جلو. حالا بچه‌ها این روشی هم که ما استفاده می‌کنیم برای اینکه بتونیم تخمین بزنیم این قیمت رو روش OLS هست. دوستانی که اقتصاد می‌خونن میدونن دقیقاً راجع به چی صحبت می‌کنم. بیشتر از این بازش نمی‌کنم چون پیچیده میشه و عملاً فایده‌ای نداره بخوایم اینجا صحبت کنیم. اما بریم راجع به طلا با هم صحبت کنیم. سال 99 950,000 تومان مدل تخمینی ما گفته بود که قیمت خواهد بود و واقعیت 1 میلیون تومان شد. سالهای بعدی به همون تفاوتی که حالا دارید می‌بینید. سال 1400 ما انتظار داشتیم قیمت طلا 2900 باشه که 3150 فعلا هستش. البته ممکنه تو این چند روز باقی مانده تا 8 کاهش پیدا کنه و سال 1403 با توجه به دیتاهایی که داشتیم، نقدینگی، حجم پول، با توجه به تمام تخمین‌هایی که زدیم احتمالاً 3,500,000 تومان گرمی خواهد بود. باز هم میگم اینها بدون در نظر گرفتن هر اتفاق عجیب و غریبیه که ممکنه عوامل بیرونی باشن و اونها رو ما در نظر نگرفتیم. اوکی؟
مرسی. خب اما بریم تخمین بورس رو با هم دیگه داشته باشیم. در تخمین بورس هم ما انتظار داریم سال 1403 احتمالاً سال مثبتی برای بورس باشه و شاخص 3,400,000 واحد رو ببینه، ولی یه نکته‌ای وجود داره بچه‌ها. ما امسال هم انتظار داشتیم بورس سال خوبی رو داشته باشه و شاخص 2,800,000 واحد رو ببینه، اما یه نکته‌ای وجود داره. اگر نرخ بهره افزایش شدیدی پیدا کنه، مثل همین امسال اتفاقی که افتاد، فکر کنم تا 34%، 33% هم رفتش، بعد اومد این مقدار پایین‌تر، اگر بخواد نرخ بهره افزایشی بشه، خب قطعا جذابیت بازار سرمایه که بازار بورس هم باشه کاهش پیدا میکنه و عملا رشد آنچنانی در بورس شاهد نیستیم. اما این مثل فنریه که جمع‌تر میشه و یک جایی خودش رو نشون میده، یک رشد خیلی خیلی عجیب و غریبی ما خواهیم داشت. پس در کل سال آینده به نظر من اگر نرخ بهره خیلی افزایشی نباشه، احتمالاً بورس مثبتی خواهد بود. اوکی، طبق مدل تخمینی که ما داریم. این از بخش اقتصادمون و این نگاه کلی به دلار و طلا و بورس داشتیم. در قسمت بعدی قراره با هم راجع به صندوق‌های سرمایه‌گذاری صحبت کنیم که کدوم صندوق‌ها جذابن، با چه نگاهی میتونیم توشون سرمایه‌گذاری بکنیم و برای چه کسانی مناسب هستند.